سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد شواهد قابل توجهی که در رابطه با مصرف لبنیات، گوشت و تخم مرغ به تازگی محققان بدان دست یافتند ویدیو رو براتون تهیه کردیم. شواهد قابل توجهی وجود داره که نشان میده مردانی که از محصولات لبنیات اجتناب میکنند در خطر کمتری برای ابتلا به سرطان پروستات هستند. در 10 مطالعه که در 41 کشور انجام شد، ارتباط قوی بین مصرف سرانه شیر و مرگ و میر ناشی از سرطان پروستات رو گزارش کردند. برای سلامت پروستات از مصرف محصولات حیوانی باید به 2 یا 1 مرتبه در هفته اجتناب کنید یا آن را محدود کنید. با این حال پروتئین گیاهی هم میتونه محافظت خوبی باشه. حبوبات و محصولات سویا کمتر فراوردی شده با کاهش خطر ابتلا به سرطان پروستات مرتبط هستند. گوشت قرمز و فراوردی شده خطر ابتلا به سرطان پیشرفته پروستات رو افزایش میده. داده‌های مربوط به رژیم غذایی پس از تشخیص و سرطان پروستات نشان میده که مصرف مرغ مخصوصاً با پوست و تخم مرغ خطر پیشرفت بیماری رو افزایش میده. بنابراین گوشت قرمز، مرغ و تخم مرغ فراوردی شده ارتباط مستقیم با خطر ابتلا به سرطان کشنده پروستات داره. این مطالعه در بین 27 مورد بررسی شد. تحقیقات بر روی 607 مرد از سال 1994 تا 2008 دنبال شد. همچنین یک تجزیه و تحلیل بقای موردی را برای بررسی مصرف پس از تشخیص این غذاها و خطر ابتلا به سرطان پروستات کشنده در میان 3127 مردی که در ابتدا با سرطان پروستات غیر متاستاتیک در طول پیگیری تشخیص داده شدند انجام دادند. در این تجزیه و تحلیل محققان 199 مورد رو در بین 300,000 نفر داوطلب مشاهده کردند. روند تجزیه و تحلیل نشان دهنده افزایش مقدار منفی رشد سرطان پروستات مشاهده شد. همینطور نتایج و آمار به دست آمده عامل گوش رو مورد خطرناکی برای شروع روند پیشرفت سرطان موضعی پروستات در داوطلبان نشان داد. در نتیجه دستاوردهای علمی نشان داد مصرف تخم مرغ هم ممکنه خطر ابتلا به نوع کشنده سرطان پروستات رو در میان مردان سالم افزایش بده. کارشناسان بین مصرف تخم مرغ و خطر ابتلا به سرطان کشنده پروستات از نظر آماری ارتباط مثبت و معنیداری مشاهده کردند. مردانی که 2.5 یا بیشتر تخم مرغ در هفته مصرف می‌کردند در مقایسه با مردانی که کمتر از نصف تخم مرغ در هفته مصرف می‌کردند 81% افزایش خطر ابتلا به سرطان پروستات رو داشتند. کسانی که 1.5 وعده یا بیشتر در هفته گوشت گاو، بره یا خوک به طور ساندویچ خورشتی مصرف می‌کردند پس از تشخیص با افزایش بیش از 2 برابر شدن خطر ابتلا به سرطان کشنده پروستات در مقایسه با افرادی که کمتر از نصف وعده در هفته گوشت مصرف می‌کردند مواجه بودند. مصرف 1.5 وعده یا بیشتر در هفته شامل یک هات‌داگ، گوشت خوک، گوشت گاو یا خوک، 2 برش بیکن، سالامی، بولونیا یا ساندویچ گوشت فراوردی شده دیگر و 57 گرم از گوشت‌های فراوردی شده مانند سوسیس، کالباس یا غذاهای مخلوط مانند کاسرول، لازانیا، غذای اصلی مثل ژامبون، گوشت بره که به صورت استیک و کباب تهیه میشه پس از تشخیص نیز با افزایش خطر ابتلا به کشنده با فاکتورهای سنی و مقدار کالری همراه بود. در این مطالعه در مورد مصرف گوشت قرمز، تخم مرغ و خطر ابتلا در میان مردانی که در ابتدای سرطان پروستات موضعی یا منطقه‌ای بالینی تشخیص داده شده بودند، مابین کل تیور و کل مصرف گوشت قرمز فراوردی شده و به سمت سرطان پروستات کشنده ارتباط مثبتی مشاهده شد و کلاً هر نوعی از گوشت برای افراد مبتلا به سرطان پروستات که تحت معالجه و دارو می باشند هم مضر می باشد. همینطور در 3 مطالعه قبلی مصرف تخم مرغ در رابطه با خطر سرطان پیشرفته یا کشنده پروستات بررسی شد که گروه اسنوداون و همکارانش 60% افزایش خطر ابتلا به سرطان پروستات کشنده رو در میان مردانی که 3 یا
بیشتر تخم مرغ در هفته میخوردن در مقایسه با افرادی که کمتر از یک تخم مرغ در هفته مصرف میکردند گزارش کردند. همینطور در مقابل هیچ تفاوتی در مرگ و میر ناشی از سرطان پروستات در مقایسه مردانی که 7 تخم مرغ در هفته در طول 21 تا 38 ماه مصرف کردند با کسانی که 1 و یا کمتر در هفته تخم مرغ مصرف می‌کردند در مطالعه کوهورت وجود نداشتند. همچنین مصرف 20 گرم تخم مرغ در روز که معادل نصف تخم مرغ میباشد با کاهش 30% خطر ابتلا به سرطان پروستات در مطالعه یک محقق هلندی به نام کوهورت همراه بود. اگرچه داده‌های محدود و موجود متناقض هستند، اما نتایج مشابه اسنودن و همکاران او حاکی از یک نتیجه کلی دارد. بنابراین تحقیقات بیشتری در مورد مصرف تخم مرغ و خطر ابتلا به کشنده پروستات ضروری است. سخن آخر این که تخم مرغ به ویژه منابع غذایی غنی از کولین و کلستروله که در سلولهای سرطانی پروستات بسیار متمرکز هستند و غلظت خونی در هر دو ماده مغذی با خطر ابتلا به سرطان پیشرفته پروستات ارتباط مثبتی دارد. شواهد اپیدمیولوژیک برای کولین و سرطان پروستات محدوده. یک مطالعه گزارش داد که مردان در بالاترین حد پلاسما در مقایسه با مردانی که در پایین‌ترین سطح پلاسما بودند 48% افزایش خطر ابتلا به سرطان پروستات داشتند. مواد کولین در تخم مرغ در عملکردهای سلولی دخیل و باعث رشد و پیشرفت سرطان می شود. محققان ادعا می کنند که سلولهای بدخیم پروستات در مقایسه با سلولهای طبیعی جذب کولین بیشتری دارند و کولین کیناز را بیشتر از می کند. همچنین محتوای بالای کلسترول تخم مرغ ممکنه ارتباط مثبت مشاهده شدن بین تخم مرغ و خطر سرطان پروستات رو توجیه کنه. هموستاز کلسترول در سلولهای پیر و بدخیم مختل می شوند و منجر به تجمع کلسترول میشه که به نوبه خود ممکنه به عنوان پیشساز تولید آندروژن عمل بکنه و مسیرهای سیگنالینگ رو برای ترویج پیشرفت سرطان تغییر بده. در نتیجه کارشناسان تقریباً 2 برابر افزایش خطر ابتلا به پروستات کشنده را در میان مردانی که مقادیر بیشتری تخم مرغ مصرف می‌کردند مشاهده کردند. اگرچه این یافته‌ها نتایج جدیدی است، به هر حال مطالعات گسترده بیشتری مورد نیازه، اما عاقلانه است احتیاط رو در مصرف تخم مرغ به ویژه برای مردان بالای 50 سال ضروری دانست. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.